الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. از خداوند بسیار مهربان خواهان او هستم که خداوند ایمانهای ما و شما را کامل و خاتمه ما و شما را به خیر گردانه و الله مهربان تمام بیماری های ما را شفای کامل و شفای عاجل و گذشتگان ما و شما را خداوند رحمت و مغفرت کند. الحال برادران عزیز، چند وقت پیش از من درباره امام مهدی مردم میپرسید که آیا در اطراف همین برای ما یک معلوماتی آیا مقصد دلیل ها و حجت هایی که برای آمدن همین نفر هست برای ما آگاه کن. برادران عزیز و گرامی، همگان ما و شما میدانیم که الله مهربان گفت است که یک زمانی را که ماها از روز و از وقتی و آگاهی نداریم قیامت را آورده نیست، یعنی دنیا به پایان میرسد، این دنیا تمام می شود و پیش از آمدن این قیامت چندین علامت ها و نشانه هایی هست، چگونه ای که آمدن حضرت عیسی علیه السلام، چگونه ای که آمدن دجال، همچنان برادران عزیز یعجوج و معجوج و این علامت ها تا مقصد اگر نآیند قیامت قائم نمی شود. و یکی از این نشانه ها هم آمدن جناب امام مهدی است که این در اعتقاد اهل سنت ما هم به حد تواتر رسیدگی است. برای همین من میخواهم به سمع شما خبرهایی را که پیامبر نازنین گفتند رسانم که مقصد امام مهدی کیست. میاییم به حدیثایی که در این باب آمده است. حدیثی که الحال من میخوانم امام ترمذی و ابو داود از جناب عبدالله ابن مسعود میارد. میگوید پیامبر گرامی گفتند لا تذهب الدنیا حتی یملک العرب رجل من اهل بیتی یواتی و اسمی. دنیا به پایان نمیرسد، پیامبر میگوید دنیا قیامت قائم نمیشود تا زمان مرد از اهل بیت من که نام او به نام من و نام پدرش به نام پدر من و نام مادرش هم حتی به نام مادر من نآید دنیا قائم نمیشه. یعنی نفری میاد که ما امام مهدی میگیم، یعنی همون محمد ابن عبدالله تا زمانی که نآید قیامت قائم نمیشود. حدیث دیگری که در ابو داود داریم برادران عزیز، امام ابو داود در سنن خودش میارد، میگد پیامبر من گفت که لو لم یبق من الدنیا الا یوم لطول الله ذلك اليوم حتى یبعث الله فيه رجلا مني او من اهل بیتی یواتی اسمی و اسم ابی یملأ الارض قسطا و عدلا کما ملئت جورا و ظلما. اینجا هم گفت اگر از دنیا یک روز که اگر باقی مانده باشد، پیامبر ما گفت خداوند همون روز آنقدر دراز میکند که نفر از اهل بیت من، یعنی از فرزندهای حضرت فاطمه الله مهربان، نفری را میارد که نامش باز اینجا گو به نام من محمد و پدرش به نام پدر من هست و زمین را پر از عدل
و پر از ترحم و پر از شفقت میکند، زمانی که او میآید زمین پر از ظلم و از بیدادگری است، همه را نابود میکند و در جاش عدل و شفقت و ترحم میارد. دیگر حدیث از سلمه میارد. این حدیث هم ابن ماجه و امام حاکم و ابو داود میارن. از مادرمان سلمه پیامبر ما گفت المهدی من عترتی من ولد فاطمه، مهدی این از فرزندان من است، از اولاد من است و این از فرزندان مادرمان فاطمه است. حدیث دیگر ابو سعید خدری میارد که این حدیث را جناب بزار و ابن عدی و ابو نعیم و اینها در کتابشان میارد. پیامبر گفت المهدی منی اجل الجبهتی اقنى الانف یملأ الارض قسطا و عدلا کما ملئت جورا و ظلما یملک 7 سنین. گفت مهدی این از من است، یعنی از همون نسب من، از اولاد من است. پیشانی بسیار وسیع دارد، پیشانی روشن دارد، بینی عقاب مانند دارد، بینی بلند دارد. زمین را گفت پر از عدل و پر از خیر و پر از برکت میکند، چگونه ای که پیش از آمدنش این زمین پر جبر و ظلم و بیدادگری بود. و گفت یملک 7 سنین و دوامی همون حکمرانی و حکومتش 7 سال است. دیگر امام حاکم از ابو سعید خدری هم حدیثی را میارد که در زمانهایی که امام مهدی ظهور میکند، من معناش خوانم دیگر متنش نخوانم، الله باران میفرستد، زمین را سرسبز میکند، مال به نهایت زیاد میشود و از همه بالاتر گفت آب روی امت محمد بسیار بلند می رود. و همچنان گفت 7 یا 8 سال اینجا آمده است، یا 7 یا 8 سال زندگی میکنه، که این را امام ذهبی و ابن خلدون هم این حدیث را باز تصحیح کردن، یعنی صحیح گفتن که یعنی 7 یا 8 سال این حکومت پر از عدل و پر از ترحمش حضرت دوام میکرده است. برادر عزیز و گرامی، دیگر حدیثایی که در اینجا امام مسلم آورده است از جابر ابن عبدالله، پیامبر گفتند که یکون فی آخر امتی خلیفتون یحصی المال حسوه. باز در دیگر حدیث این ابو سعید خدری ایرا میارد یکون فی آخر امتی خلیفتون یحصی المال حسیا لا یعده عددا. پیامبر گفته است که در آخری از گویم همین پایان از امتای من یک خلیفه میآید که حتی دیگه مال بجاروب میروی، اینقدر مال چیز همینقدر بسیار میشود که دیگر بجاروب میروانش میگه، حتی دیگر حسابش نمیکنن. این حدیثایی بود برادرای عزیز که درباره جناب امام مهدی بود. ما باید دانیم که امام مهدی برادران عزیز و گرامی چگونه ای که در حدیث ها خواندیم، یعنی آمدنش دیگر که یگون شبهه در آمدنش باقی نما، یعنی حتما این حضرت آمدنی هست. و آمدنش هم تولدش در مدینه منوره می شود. تا حاضر و تولد نشده است،
این در آخری گویم از امتون، در پایان از دنیا، یعنی دنیا علاقه تمام شدنش ده، بعدا این نفر تولد می شود و از اونجا مکه می رود، از مکه بعد شام می آید و در شام برادران عزیز و گرامی همونجا باقی می ماند. همون فرماندهی شو، تمامی بگیم نفرها شو، در گردش همون نفرهایی که دفاع میکنن از امام مهدی و گویم یک عسکری کلانی در اونجا جمع می شود، در بر مقابل دجال باید جنگ کنن، آمده بعد در همین شام جای می گیرن. و برادر عزیز ناگفته هم نماند که در زمانهای همون خلافت امام مهدی نزول حضرت عیسی می شود. یکی از نشانه های پایان دنیا آخر زمان آمدن حضرت عیسی علیه السلام است. یعنی حضرت عیسی چگونه می آید؟ من برای شما الحال از همین کتاب باز خوانده میگذارم، شما در اینا اهمیتین. اولا برادر عزیز ما باید دانیم که خداوند در سوره نساء آیت 157-158 میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما قتلوه و ما صلبوه ولکن شبه لهم. یعنی حضرت عیسی کشته نشید و در صلیب، خیلی که نصرانی ها یک صورت کریست دارن و حضرت عیسی را دستاش مخکوب کردگی و در همون آویزان هست، الله میگه او را مقصد در صلیب نکشیدن، قتلش نکردن، ولکن شبه له، بلکه همون نفرهای خواستن میکشتنش، یک نفرش میگه صورت رنگ حضرت عیسی کردیم، مردم همون را کشتن، مردم همون را نابود کردن، همون را در صلیب کشیدن، ولی حضرت عیسی را الله مهربان با مقصد به بالا برد تا چیکار کند؟ تا آوردنش در روز پایان دنیا هم یکی از علامت های قیامت است. این اینجا هم آیتی هست در سوره زخرف آیت 61 و انه لعلم للساعه، یعنی قطعا میگد وجود حضرت عیسی خبر از وقوع رستاخیز میدهد. مادام حضرت عیسی که آمد آگاه باشید، میگد که قیامت نزدیک شده. این هم میگد از خبر قیامت است که وقتی حضرت عیسی به این دنیا می آید. زمانی که فتنه های دجال زیاد می شود، انشاءالله من یگان موضوع خاص درباره دجال هم میکنم که دجال از کجا می براید، چی مقدار حکمرانی میکند. الحال من درباره کشتنش از طرف حضرت عیسی با شما معلوماتیم. خیلی فتنه های زیاد که میکند، حالت مسلمان ها که بسیار به تنگ می آید، مسلمان ها از جبر و ظلم این دجال که بسیار اذیت میکشند، الله مهربان به طرف زمین حضرت عیسی را پایان میکند و او میگه در کجا میفراید؟ نزدیک مناره بیضا در جانب شرقی دمشق فرود میآید. یعنی ایرا طبرانی در معجم کبیرش از اوس ابن اوس روایت کرده است که انا حضرت عیسی در همون جانب شرقی دمشقش دمی سوریه، همین شام، در بگیم از جانب شرق در منارت البیضا، یعنی همون یک مناره سفید، در همونجا پایان می آید. اینجا آمد که ینزل عیسی ابن مریم عند منارت البیضا شرقی دمشق. پیامبرمان گفتند که حضرت عیسی در نزد مناره همون بیضا، یعنی در نزد همون مناره سفید که در شرقی، در قسم شرقی همین
دولت شام واقع هست، همینجا مقصد پایان می شود. رسول الله صلی الله علیه و آله حال او را هنگام نازل شدن چنین شرح می‌دهد که این در سنن ابو داود با اسناد صحیح از جناب امام ابو هریره می آید که پیامبر گفتند که لیس بینی و بینه نبی، یعنی بیاین من گویم ادرساش داده استم، شما میتونید که همون اگر خواهید برای همین عباره هاش بگیم عربیش، شما در سنن ابو داود می دارین از جانب ابو هریره همین روایت حدیث آمده است. پیامبر گفت که میان من و میان عیسی پیغمبری نیست. یعنی ببینید وقتی حضرت عیسی آمد تا زمان پیامبر خودمون بینشون یگان پیغمبر نآمده است. یعنی بین عیسی و بین من پیغمبری نیست و یقینا عیسی فرود می آید. پیامبر ما حتما گفت و از آسمان پایان می شود. هرگاه او را دیدید باید او را بشناسید. وقتی دیدینش گفت من حاضر میگه بعضی علامتاش میگم تون بشناسید که همین حضرت عیسی است. زیرا پیامبرمان در شب معراج اینها را دیدگی بود. او مردی هست میان قد، یعنی قدش نه بلنده نه پست، میان قده گفت پیامبرمان. مائل به سرخی و سفیدی دارد، یعنی گویم که اگر نه سفیدیش زیادی بده و نه سرخیش، یعنی میان سفیدی و میان سرخی قرار دارد. پوست چه بگیم، رنگ چه بگیم. چونان معلوم می شود که از مویهای مبارکش آب می چکد، هرچند که مویهایش خیس نشده است. یعنی از وقتی که پایان می آید از مویهاش برادرای عزیز آب می چکد که آبهاش رنگ دردانه ها، رنگ گوهر است، رنگ مثال بگیم دردانه های نقره است که از مثال مویه های همین حضرت عیسی می چکد. حضرت عیسی میگه زمان پایان می شود نماز بامداد است. در نزد ما منارت البیضایی که گفتیم در حالت نماز بامداد پایان می شود. پیش امام برای اقامه نماز ایستاده است، نازل می شود. همون جایی در که امام مهدی باید که نماز بامداد مردم با همراه تمام همون نفرهایی که پشتیبانی از امام مهدی میکنن در حالت میگد نماز آغاز کردن که حضرت عیسی می آید. امام او را می خواهد که برای اقامه نماز به جایگاه خود بیارد. امام مهدی وقتی میشناسش میگه مرحمت بیا نماز مردم امامتی کن. لیکن حضرت عیسی میگه نمیپذیره، قبول نمیکند و میگوید که باید تو امام باشی، یعنی امام تو هستی. برادرای عزیز، یعنی اینجا در متن کلام او بگیم آمده است اکو ایرام حدیث با پرگی خواندن ضرورت ندارد. پیامبر من گفت پیشوای مسلمان ها مرد شایسته ای هست، یعنی امامهم رجل صالح. گپ در سر امام مهدی می رود، میگه امام این قوم بسیار یک مرد صالحی است. و اینجا آمد فبینما امامهم قد تقدم یصلی بهم الصبح. گفتش بیا ای عیسی بیا نماز بامداد مقصد به این مردم بخوان. اکو شما دانین که حضرت عیسی اگرچه پیامبرم باشد در اینجا با مثال امت پیامبر می آید و نماز هم مطابق شریعت پیامبرمون می خواند. امام به عقب می رود تا عیسی نماز را اقامه کند. حضرت عقب میگه مرحمت بیا نماز خوان. حضرت عیسی میگه دستاش میان شانه امام مهدی میگذارد، دستکاش در بالای شانه حضرت امام مهدی میماند. میگه پیش رو و برای مردم امامتی کن.
برای نماز مردم خودت خوان، زیرا که نماز به قصد امامت تو برگزار شده است. این نماز فرموده الله همین است که باید تو خوانی. باید امام مسلمانان نماز را اقامه کند. تو امام هستی، باید نماز امام بخواند. گفتم حضرت عیسی خیلی که من گفتم با عنوان پیروی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میکنند و همچون حاکم شریعت قرآن از آسمان فرود می آید. برای همین است که میگه پشت همین مرد صالح نماز میخواهد که این افتخار امت پیامبر است. خب نخستین کاری که حضرت عیسی انجام میدهد برادرای عزیز، این مبارزه با دجال است. بگیم اساس کار حضرت عیسی هم آمدنشان برای نابود کردن دجال است. پس از فرود آمدن به بیت المقدس که در آنجا دجال گروه از مسلمان ها را محاصره کرده است می رود. اگر در بیت المقدس گوییم مسلمان ها را محاصره کردگی است، مسلمان ها را باید که به قتل رساند، مسلمان ها را باید که ظلم کند. حضرت عیسی میگه به همون بیت المقدس می رود. با مسلمان ها دستور میدهد که تا دروازه را باز کنند. دروازه پوشیده است، مسلمان ها در داخلند. میگه دروازه را کشایید. در سنن ابن ماجه از ابن حزیمه، مستدرک امام حاکم از ابو امامه روایت کردند که وقتی که حضرت عیسی برمیگردند میگوید که دروازه را باز کنید. در حالی که دروازه را باز میکنند، دجال با 70,000 یهودی که با شمشیرها همه مجهزند پشت آن ایستادند، پشت همو درد ایستادگی‌اند. وقتی دجال عیسی را میبیند، وقتی در کشاده میشود و دجال حضرت عیسی را که میبیند، میگن مانند نمکی را که در آب میریزی، مثل هم میگه آب میشود، زوب میشود و پا به فرار میگذارد، یعنی میگریزد. یعنی رنگی که یک لطهی که در آب میزنه، دجال فهمید که قاتلش آمده است، فهمید که دیگر راهی مقصد نجات نیست، ولی بازم میگه فرار میکنه، میگریزد. حضرت عیسی او را تعقیب میکند، از پشتش میرود و در دروازه شرقی او را میگیرد و میکشد. الله این گونه یهود را شکست میدهد. بعد در میگه همون نزد دروازه در شرقی همون بیت المقدس، بعد این بدبخت دجال میکشد. در صحیح مسلم میگه از ابو هریره روایت است که فاذا رآه عدو والله ذاب کما یذوب الملح فی الماء. همون سخنی بالا گفتم، اینجا همون با زبانی پیامبر نازنین من گفت که وقتی که دشمن الله دجال عیسی را میبیند مانند نمک آب میشود. اگر عیسی او را رها کند آب میشود تا از بین برود، اما توسط عیسی او را با هلاکت برساند و خون دجال را در نیزه عیسی به مردم نشان میدهد. یعنی خونش هم به مردم نشان میدهد که ان همین خون بدبخت دجال است. منظور میگه از همون آب شدن دجال از دیدن عیسی این است که الله به نفس عیسی بوی مخصوص عنایت کرده است که هرگاه کافر این بوی را استشمام کند میمیرد. هرگاهی که برادر عزیز در همین نفس حضرت عیسی خداوند یک بوی گذاشته است، یک بوی گذاشته است که میگه هر آدمی که دشمنی شریعت، دشمنی دین هست، همین بوی از همین بوی هلاک میشوند. میگه ولی اینجا حدیث آمده است، حدیث انا در باب دجال، هر یک کتابای حدیثی ما در باب دجال
آمده است، میگه در حالی که دجال مشغول است الله مسیح ابن مریم را میفرستد. عیسی ابن مریم میگه نزدیک مناره سفید در شرق دمشق نازل می شود. اگه من معنای حدیث خانم، میان دو پارچه رنگین با رنگ با زنگ و زعفران دستایش بر روی بال دو فرشته گذاشته، یعنی لباساش زرد رنگن و زعفران مانند. حضرت عیسی را لباساش، دستاش میگه در بالای دو پری فرشته، یعنی از دو طرف دو ملائک که بالها دارن، اونا قنات دارن. حضرت عیسی میگه دستاش در بالای همو مثال رنگ چخیلی که در پراشوت پایان میاید همچنان میگه با پایان میاید میرسه. و بروی بالهای دو فرشته گذاشته و با پایان گرفتنی سرش آب از مویهایش میچکد. وقتی میگه سرش حضرت عیسی پایان میکند از مویهای سرش آب میریزد. هرگاه سر را بلند میکند قطره های سفید و براق مانند مروارید از مویهایش سرازیر میشود. رنگ دانه های مروارید واری سفید زیبا میگه وقتی بوی سرش بلند میکند از مویهاش میگه میچکد. هر کافری که بوی نفس او را بوی میکند در حال میمیرد، یعنی بوی نفسش برای آدمای بدین زهرآلوده. همین نفسی هم را که بوی کشید در حال اگر بدین باشد هلاک میشود. بوی نفسش تا وسعت دیدن دجال میرسد. حتی همین که نگاه میکنه تا کجای را که چشمش میبینه میگه تا همونجا را نفسش میروه و همه را نابود میکنه. تا اینه که در باب لود اینجا دا آمده است حدیث که خب حتی یدرکه بباب لود، یک دری هست به نام در لود نام داره، فیقتلوه همونجا بعد میکشش نزد همون دری که به نام لود هست در همونجا میکشش و او را با هلاکت می‌رسد. سپس قوم با خواست الله از دست دجال نجات می‌یابند و از مقصد دیگر الحمدلله میگه که دیگر تمام و مردم از همون ظلم و استبداد و بدبختی دجال دیگر نجات می‌یابند. عیسی تا دجال را نابود شود او را رها نمی‌کند، چون مردم با مشاهده این صحنه متوجه میشن که دجال موجودی ضعیف بود و توان مبارزه با بنده را نداشت. بنابراین ادعای او در مورد الوهیت و یعنی دروغ بیش نبود. بعد مردم میفهمند که این بدبخت دعوای خدایی میکرد، دستش یکتش در دوزخ بود یکتش در جنت بود، یعنی مردم نشان میداد این همش دروغ بوده است، همه باطل بوده است. قوت با یک نفری را در مبارزه ایستادگی که نمیتونست است. پیامبر من گفت که وقتی که حضرت عیسی میآید میگه صلیب میشکند، یعنی همون کریستا میشکنه نابود میکنه، خوگ را میکشد، جزیه را حذف میکند و یگانه دینی که در روی عالم باقی میمانده است این همون دین اسلام بوده است. تمام دین ها دیگر برادرای عزیز از بین می رفته، دیگر هیچ دینی باقی نمی مانده است. و ببینید در زمانهایی که حضرت عیسی برادرای عزیز می آید همچون امیر که او زمان حضرت امام مهدی هم هست، اکو حضرت 7 سال گفتن یا 8 سال، حضرت عیسی را گفتن جناب امام ابو داود و جناب امام مسلم دو حدیث در این آمده است. در یکی میگه 40 سال همین حاکمی حضرت عیسی دوام میکند، در دیگرش میگه که نه 7 سال. اکو بین همین را جمع کردن حضرت عیسی که میگه 33 ساله آسمان برده بودنش، مقصد از همون 40 که در حدیث آمده است یعنی 7 سال باقی میماند و در 40 سالگیش بعد دنیا را پدرود میگه، مسلمان ها با او جنازه میخوانند و او را مقصد دفنش میکنن.
اینجا آمده است که خب میگه دیگر مردمی که گوسفند دارد شتر دارند دیگر به دنبالش نمی روند. دیگر یگان گویم دنیایی می شود، زمانی می شود که دیگر حتی درنده ها هجوم به گوسفند و به شترها نمی کنند. زهر هر گزنده زهر آگین برداشته می، حتی همین مارها را میگه زهراشون گرفته می شود. دیگر حتی مار نمی گزد، حتی میگه زیرش میکنی میجقیش، میگه دیگر نمی گزد و زهرم ندارد. حتی نوزاد دستش رو میگه در دهان مار میگذارد و آسیبی نمی بیند. حتی میگه می کودک میده دهنش در دهان مارم که بدازه مار نمی گزش. خداوند دنیا را چنان پر از عدل میکند، پر از ترحم و شفقت میکند که اینها را مقصد مردم میبینند. گرگ محافظ گوسفند میگردد. حتی میگه گرگ ها هجوم نه بلکه چوپانی و پاسبانی میکنن گوسفند دارن. زمین میگه پر از صلح، پر از آشتی میشود. مردم به توحید جمع میشود. دیگه همه دوستی، ترحم، دیگر را حرمت کردن، به قدر دیگر رسیدن، همه مسلمان و همه مقصد یکتا پرستی میکنن. غیر از الله دیگر هیچ چیزی را پرستش نمیکنن. جنگ ها میگه پایان مییابند و زمین میگه گیاه های بینیهایت زیاد پیدا میکنن و حتی میگه یک خوشه انگور چند کس میخورد ولی بود نمیشود. یک خوشه انگور، یک گاو میگه، یک گاو برای یک محله میگه شیرش بسه. یک دانه انار میگه چندین آدم ها میخورن سر میشود یک دانه انار. اینها در زمانهای آمدن حضرت عیسی و حضرت امام مهدی می شود. و آخران برادران عزیز مدت اقامت حضرت عیسی را میگه 40 سال میماند، همانطوری که در حدیث آمده است. یعنی حدیثی گفتیم 40 سال در زمین باقی میماند، سپس میمیرد، مسلمان ها برای نماز میخوانند. در مدت این 40 سال به حکم اسلام میگه زندگی میکند، رو به قبله نماز میخواند. در زیارت خانه کعبه هم حضرت عیسی میکند، یعنی حاجی هم میشود. در صحیح مسلم از ابو هریره آمده است که خب عیسی برای حج یا عمره، برای هر دو در مسیر روحاء، یعنی همون جایی را که به نام روحاء میگن بین یک مکه و مدینه، همونجا احرام میبنده. خب یعنی این بود برادران عزیز درباره آمدن حضرت عیسی و کشتن دجال علیه لعنه. برای این انشاءالله فکر میکنم که در اطراف اینم شما کمی معلومات پیدا کردین. الله مهربان باز هم شما را حفظ کنه و خداوند خاتمه کار همه ما و شما را به خیر کند. آمین یا رب العالمین.